سلام. تو این ویدیو میخوایم تکنیک آرم تراینگل یا یه دست و گردن رو با هم دیگه تمرین کنیم. این تکنیک یک تکنیک ساده است که اگر نکات کلیدی اون رو بدونید خیلی راحت میتونید حریفتون رو تسلیم کنید. تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. اونو حتما لایک کنید و نظرتون رو که برام خیلی مهمه بهم بگید. خب برای زدن تکنیک یه دست و سر یا آرم تراینگل از موقعیت مونت همینطوری که قرار دارید بیاید پایین و یه دست حریف رو به سمت بالا بدید. نگاه کنید موقعیت میبینید چه شکلی میشه. یه دست حریف کنار سر منه، بین سر من و سر خودشه و یه دستم از زیر سرش میارم. این دستی که از زیر سر میارم و تا اونجا که میتونید نگاه کنید سرتون رو فشار بدید به بدنش و این دست رو جا کنید بیشتر و بعد قفلش کنید به این دست خودتون. این دست حالا هم میتونی بیاری بذاری روی دست خودش، روی سر حریف، هر جایی که تونستی بذار. ولی بهترین جا براش روی دست حریفه. چون روی دستش بذاری اون دیگه فرصت اینکه از دستش هم استفاده کنه رو نداره. پس دست رو قفل میکنم، میذارم روی دست حریف. اینجا نکته‌ای که وجود داره کاملا این دست آرنجاتون رو بچسبونید به هم و هوایی که این وسط وجود داره رو اصطلاحاً بگیرید و اجازه ندید سر حریف توی دستتون تکون بخوره. دست رو قشنگ قفل میکنم، با سرم فشار میارم و اینجا رو کامل کیپ میکنم. همین خودش تسلیم داره، یعنی همینجا من فشار بدم میتونم حریف رو تسلیم کنم. ولی ما میخوایم تکنیک رو چجوری بزنیم؟ ما میخوایم تکنیک رو یه جوری بزنیم که از زورمون استفاده نکنیم، از تکنیک استفاده کنیم و خیلی راحت‌تر حریف رو تسلیم کنیم. اینجا که دستو بردم قفل کردم، پاهامو نگاه کنید چیکار میکنم؟ از داخل میارم توی پاهای حریف قفل میکنم. بچه‌ها این پاهاتون بعد پای حریف رو مثلا 180 درجه زدن ببره و انقدر باید فشاری که روی پای حریف میارید زیاد باشه که زانوهاتون از رو زمین بلند شه. ببین من همینو فشار عادی هم بیارم این خودش تسلیم داره دوباره. می‌بینید دو سه تا چیزی که تسلیم داره رو ما در قالب یه تکنیک میذاریم و روی حریف فشار ایجاد میکنیم که خیلی راحت‌تر بتونیم اونو تسلیمش کنیم. سر و گردنشو در اختیار میگیرم، پاها قفل. حالا اینجا یه نکته خیلی مهم داره. ببینید من میخوام ستون فقراتش رو فشار بیارم بهش. چی کار میکنم؟ کتفمو میذارم زیر فکش وقتی دارم فشار ایجاد میکنم. یعنی وقتی اینجا بدنشو گرفتم، اینجا بدنمو یه ذره میارم پایین، ارتفاع بدنمو کم میکنم، کتفمو میارم زیر فکش میذارم. حالا پاها و بدن رو به بالا. فوق العاده فشار میاره روی حریف و خیلی راحت میتونید حریفتون رو تسلیم کنید.